به نظر شما چه چیزی رو در همسرمون باید بپذیریم؟ یعنی دنبال تغییر چه چیزی نباشیم؟ زندگی مشترک یه چالش همیشگی داره. اونم اینه که ما مدام دنبال تغییر دادن آنچه میتونیم تغییر بدیم و یا پذیرفتن آنچه میتونیم بپذیریم هستیم. و من میخوام تو این ویدیو با توجه به تحقیقات علمی روانشناسی بگم چه چیزی رو در همسرمون باید بپذیریم. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. اگه تا امروز کانال یوتیوب همراز رو سابسکرایب ندارید، شما میتونید عضو بشید و با روشن نگه داشتن اون زنگوله به صورت آل برای شما همیشه نوتیفیکیشن میاد و میتونید ویدیوهای ما رو ببینید. خب ما امروز قراره که در مورد موضوع مهمی با هم صحبت بکنیم. میخوایم ببینیم که آیا میتونیم یه رفتارهایی از همسرمون که مورد پسندمون نیست، اونها رو دوست نداریم، اونها رو تغییر بدیم. یه سری از ترس‌هاشو، یه سری از عادت‌هاشو، یه سری از مشکلاتی که توی رفتارش میبینیم یا بحث‌های تفاوت‌های فرهنگی و ارزش‌هایی که بین ما متفاوت هست و این دست مسائل رو ببینیم ما میتونیم اونها رو تغییر بدیم یا نه. من با توجه به مطالعات روانشناختی و تجربه خودم که تو زوج درمانی دارم میخوام این ویدیو رو تولید بکنم. یه راه حل داره، یه شاه کلید طلایی داره که تمام اینهایی که گفتم و موارد دیگر رو هم ما میتونیم تغییر بدیم که اواسط ویدیو اون رو میگم. یعنی ناامید نباشید. بله میتونیم خیلی چیزها رو با کمک همدیگه تغییرش بدیم. ولی قبلش میخوام چند مورد رو بگم که مراقب باشیم، با احتیاط پیش بریم و اینها رو بهتره که بپذیریم مگه اینکه اون شاه کلیده رو داشته باشیم و بتونیم تغییر ایجاد کنیم. اولین چیزی که همسرمون با خودش وارد رابطه میکنه، چون ما وقتی از یک رابطه عاطفی یا ارتباط زناشویی صحبت میکنیم، در اصل 3 موجود زنده تو این رابطه هستن: خودمون، همسرمون و رابطه. وقتی همسرمون وارد رابطه عاطفی با ما میشه، داره آسیب‌هاش رو میاره همراه خودش. آسیب‌هایی که تو کودکی دیده که همه ما این آسیب‌ها رو داریم. صحبت از یه بیماری عجیب و غریب نمی‌کنیم. مثلا حس ارزشمندی نداره. توی کودکی باید این حس رو بهش میدادن و ندادن. یا اعتماد به نفس نداره، یا اعتماد به نفس کاذب داره، یا اینکه یه نگاه بالا به پایین داره، فکر میکنه که مثلا خودش یا خانوادهش از آسمون اومدن روی زمین. اینا مشکلاتی هستن، آسیب‌هایی هستن که از گذشته و دوران کودکی برای همه ما درست میشن، حالا با یه تفاوت‌هایی، و ما ناچاریم که از اون فیلتر ذهنی دنیا و واقعیت رو تحریف شده ببینیم. یعنی که تا زمانی که آگاه نشیم نسبت به اونا، رفتارمون تغییری نمیکنه. پس اولین چیزی که قراره در مورد همسرمون بپذیریم و اون با خودش میاره، آسیب‌هاش هستش. دومین چیز ترس‌ها و نگرانی‌هاش هست. اینم همه ما آدم‌ها داریم. ترس‌هایی داریم، مثلا ترس از دست دادن داریم، یا مثلا ترس از تایید نشدن داریم. اینا ترس‌های روانشناختی روحی روانی هستش که دردناک هستش. مثلا کسی که ترس از شکست خوردن داره، ترس‌هایی هستش که ریشه در کودکی ما داره. یا ترس‌های حالا یکم سطحی تر، مثل ترس از حیوانات، ترس‌های فیزیکی مثل ترس از گربه و مثلا سگ، و یا ترس از تاریکی، یا ترس از تنهایی، ترس از ارتفاع و انواع ترس‌های دیگه‌ای که وجود داره. پس بهتره که همسرمون رو با ترس‌هاش بپذیریم. البته توضیح خواهم داد که اگه می‌خوایم کمکش بکنیم چه کاری میتونیم انجام بدیم. سومین چیزی که همسرمون با خودش تو رابطه میاره، عادت‌هاش هست. همه ما یه رفتارهایی رو زیاد تکرار میکنیم، انجام میدیم و به شکل عادت در میاد. پس 20، 30 یا 40 سال داریم یه رفتاری رو انجام میدیم، عادت شده برای ما و الان ترک کردنش خیلی سخته. چهارمین چیزی که همسرمون با خودش به رابطه میاره، خانواده‌اش هست. تو بعضی از فرهنگ‌ها، مثل فرهنگ ما ایرانی‌ها، ما نمیتونیم بگیم 2 نفر با هم ازدواج کردن. بهتره بگیم وصلت خانواده‌ها با هم. پس همسرمون داره خانواده‌اش رو با فرهنگ، با ارزش‌ها، با رفتارها، با افکار و باورهاش وارد رابطه میکنه. منظورم اصلاً خانواده‌های در هم تنیده و روابط بدون مرز نیست. حتی زمانی که ما سواد رابطه داریم، ما میدونیم تشکیل یک زندگی خصوصی یعنی چی، مرزها رو میشناسیم، باز هم این وصلت خانواده ها وجود داره و همسرمون با خانوادهش وارد رابطه شده و بهترین کار اینه که ما خانوادهش رو بپذیریم.
پنجمین چیزی که همسرمون با خودش میاره فرهنگش هست. فرهنگ یعنی مجموعه رفتارها، باورها، عقاید، شاید جهانبینی که همسر ما توی خانوادهش، توی خانواده بزرگترش و توی اون قسمت از شهر که زندگی میکرده براش ایجاد شده، یعنی آموخته هاش در اون دایره فامیلی و اقوامی که داشتن. و اینو بپذیریم که تفاوت فرهنگی هم خیلی زیاده. یعنی ما وقتی از یه شهر کوچیک صحبت میکنیم توش تفاوت فرهنگی وجود داره. این سمت شهر با یه سمت دیگه شهر که شاید کمتر از 1 کیلومتر فاصله داشته باشه توش تفاوت فرهنگی داره. پس همسرمون با فرهنگی که توش بزرگ شده داره وارد رابطه میشه. ششمین چیزی که همسرمون همراه خودش میاره ارزش‌هاش هست. ارزش‌های ما آدما با هم فرق میکنه. حتی ارزش‌های یه خواهر و برادر که توی خونه بزرگ شدن با هم دیگه فرق میکنه. یعنی ما در مسیر بزرگ شدن و تبدیل به یه آدم بالغ شدن یه ارزش‌هایی رو انتخاب میکنیم. ارزش معنوی، ارزش مادی، ارزش‌های سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و اجتماعی. پس تفاوت‌های ارزش‌ها رو هم باید بپذیریم و همسرمون با ارزش‌های خودش اومده. خب ابتدای ویدیو خدمتتون عرض کردم که یه شاه کلید وجود داره اگر می‌خوایم همسرمون رو تغییر بدیم. ضمن این که ما تو ذهنمون هست پذیرفتیم که دنبال تغییر همسرمون نیستیم، خصوصا در این 6 هیته‌ای که گفتم خدمتتون. بهتره که واقعیت همسرمون رو ببینیم و بپذیریم و دنبال تغییرش نباشیم. اون شاه کلید صمیمیت و درک. زمانی که ما با همسرمون رابطه عاطفی خوبی داریم، منتظر نیستیم همسرمون ما رو درک بکنه، ما سعی میکنیم اون رو درک بکنیم و رابطمون صمیمیت درش زیاد هست. اینجا همسرمون خودخواسته، نه به خواسته ما، خودخواسته خودش یه عادت اشتباهی اگه داره و اون عادت باعث میشه ما ناراحت بشیم، دیگه اون کار انجام نمیده. یا حتی به ارزش‌های ما احترام قائل میشه و یه چیزی که واسه خودش ارزش نیست رو ولی الان انجام میده، چون میدونی که ما رو داره خوشحال میکنه و ارزش ما هست اون رفتار. پس اون شاه کلید صمیمیت و درک هستش. برای همتون آرزو میکنم که به این قسمت از رابطه عاطفی بتونید برسید و اصلا سخت نیست. یعنی ما اگه بتونیم چند تا مهارت رو کسب بکنیم به راحتی میتونیم یه رابطه‌ای داشته باشیم که توش درک متقابل باشه و صمیمیت میزانش بالا بره. و اما به غیر از این شاه کلید، من برای هر کدوم از اون 6 موردی که گفتم، عادت‌ها، ترس‌ها، ارزش‌ها، در مورد همشون یه راهکاری دارم اختصاصی برای هر کدومشون. اگه دوست دارید ویدیو رو با من همراه باشید و هر کدوم از اینها رو ببینیم که بهتره براشون چه کاری انجام بدیم. خب قبل از اینکه بقیه ویدیو رو ببینیم، اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید. با لایک های شما این ویدیو به افراد بیشتری پیشنهاد میشه، شاید به درد کسی بخوره. ممنونم. اولین موردی که در موردش صحبت کردیم در مورد آسیب ها بودش. خب چیزی که میخوام اینجا بگم اینه که اولا بپذیریم که همه ما آدم ها آسیب داریم. یعنی با توجه به گذشته و کودکیمون یه مشکلاتی برای ما پیش اومده، یه فیلترهای ذهنی داریم که تو بعضی از موارد داریم دنیا رو فیلتر شده میبینیم، واقعیت رو تحریف شده میبینیم. مثلا اگر من آسیب کودکیم اینه که دارم خجالتی رفتار میکنم یا آدم جرأتمند نیستم، دوست دارم همسرم با من چیکار بکنه؟ بهترین کاری که دوست داریم همسرمون بکنه اینه که ما رو بپذیره، همون زن خجالتیش رو بپذیره، بهش احترام بذاره، دوستش داشته باشه، بهش عشق بده. درسته؟ خب پس لطفاً اگه همسر شما با آسیبی از گذشته وارد رابطه شده، شما بپذیریدش. شما مشاور یا تراپیست و درمانگر اون نیستید. پس لطفاً خودش رو بپذیرید، بهش عشق بدید. تنها کاری که میتونیم بکنیم اینه که اگر بلدیم با اصول و قوانین، چون ما درمانگرش نیستیم، ما همسرش هستیم، میتونیم کمکش کنیم که آگاه بشه نسبت به آسیبش و شاید یه روزی بخواد کمک حرفه‌ای بگیره. دومین مورد که گفتیم بهتره بپذیریم ترس ها بود. یعنی گفتیم همسرمون با ترساش وارد رابطه میشه. خب حالا میخوایم در مورد ترس همسرمون کاری بکنیم. مثلا همسر ما ترس از شکست خوردن داره یا ترس از تنهایی داره. بهترین کار اینه که ما آدم امن زندگیش بشیم. آدم امن زندگی هم چند تا کار رو نمیکنه.
نصیحت نمیکنه، تحقیر نمیکنه، سرزنش نمیکنه، انتقاد نمیکنه، تمسخر نمیکنه ترس همسرش رو. از آسانسور میترسی؟ واقعا از یه بچه گربه میترسی؟ مگه ترس داره؟ وقتی میبینیم ترس روحی روانی، ترس‌های عمیق یا ترس‌های سطحی تر مزمن هست توی همسرمون و میخوایم کمکش بکنیم، بهتره که آگاهی بهش بدیم. ضمن اینکه آدم امن کنارش هستیم، بهش آگاهی بدیم و بگیم که تو میتونی از یه متخصص کمک بگیری. تکنیک‌هایی وجود داره توی مشاوره و روانشناسی که ما ترس‌های عمیق‌تر یا ترس‌های سطحی رو میتونیم کمک بکنیم و درمان بکنیم. خب سومین چیزی که همسرمون با خودش میاره گفتیم عادت‌هاش هست. خب شما میدونید که من و شما هم عادت‌های بد داریم. پس اول بپذیریم که همه ما آدم‌ها عادت‌های خوب و عادت‌های بدی داریم. فقط یه موضوع وجود داره و اونم اینه که یه عادت‌های بدی رو بعضی از آدم‌ها مثلا همسر ما دارن که ربطی به ما نداره، یعنی آسیبی به من یا رابطم، اون مثلث سه‌ضلعی که ما داخلش هستیم، نمیزنه. وقتی آسیب نمیزنه ما نباید بهش کار داشته باشیم. مثلا همسرمون عادت داره بعضی از غذا رو دوست داره مثلا با دست بخوره. خب این آسیبی به من نمیزنه، به رابطم هم آسیب نمیزنه. دوست داره این کار رو انجام بده. 20 سال این کار رو کرده. راحته با این کار. ولی یه وقتی که ما داریم از یه رفتار، از یه عادتی صحبت میکنیم که به من آسیب میزنه یا شاید به رابطمون آسیب بزنه، اونجا چی کار بکنیم؟ میخوایم تغییر ایجاد کنیم. اونجا یک، انتقاد نمی کنیم. دو، احساسمون رو میگیم اگه میخوایم تغییر ایجاد کنیم. عزیزم وقتی مثلا عادت داره همسر ما که زیاد از ما ایراد میگیره، به جزئیات خیلی دقت میکنه، بهش میگیم که عزیزم وقتی که تو از من ایراد میگیری من احساس میکنم تحقیر میشم، احساس میکنم که اصلا کارهای مثبت من رو نمیبینی، احساس میکنم رفتارهای خوب من اصلا دیده نمیشه. ازت خواهش میکنم که از این به بعد کمتر بگو، ازت خواهش میکنم که این کار رو انجام بده. پس احساسمون رو میگیم و بعد از احساسمون هم بهتره که بگیم خب بهتره که چی کار بکنی، یعنی درخواستمون رو به همسرمون میگیم. پس اگر قراره یه رفتار بدی رو تغییر ایجاد بکنیم، انتقاد نمی کنیم و احساسمون رو به همسرمون میگیم. اگه اون صمیمیت و درک باشه که گفتیم شاه کلید طلاییه، حتما همسر ما همکاری میکنه و کم کم اون عادت بدش از بین میره. چهارمین چیزی که همسرمون با خودش میاره خانواده‌شه. گفتیم ما ایرانی‌ها با هم دیگه وصلت میکنیم. پس یا خیلی از فرهنگ‌های دیگه وصلت داریم با هم دیگه. نمیتونیم بگیم اصلا کاری با خانواده‌های هم دیگه نداریم. حتی اگر تو شهرهای مختلف یا کشورهای مختلف باشیم، ولی باز هم با خانواده‌مون وارد رابطه میشیم. عرض هم کردم اصلا منظورم این خانواده‌های در هم تنیده و بدون مرز و اینا نیست. حتی زمانی که ما سواد رابطه رو داریم، باز هم همسر ما با خانواده‌اش اومده. بهتره که خانواده‌اش رو بپذیریم. حتی اگه یه اختلاف نظرهایی داریم، حتی اگه یه ناراحتی‌هایی از همدیگه داریم، بهتره، به نفع رابطمونه که خانواده همسرمون رو بپذیریم، به این معنی که احترام بذاریم، سعی کنیم به خاطر همسرمون دوستشون داشته باشیم، سعی کنیم به خاطر همسرمون یه اختلاف نظرهای کوچولو رو نبینیم، سکوت کنیم و از کنارش بگذریم. حالا اومدیم گفتید که نه اون خانواده خیلی به من آسیب زده، خیلی ما با هم اختلاف داریم، حرف هم اصلا نمیفهمیم، ناراحتی‌ها زیاد بوده و همه اینها. بهترین کار اینه که رابطه رو کات نکنیم. گفتیم همسرمون با خانوادهش وارد رابطه میشه. اگر من رابطه رو با خانواده همسرم قطع بکنم، مطمئنا همسرم یه دلخوری تو ذهنش هست از من یا یه خشمی از من داره و به ضرر رابطه است. پس من میتونم از یه چیزی به اسم تنظیم رفتار استفاده کنم. حالا میشینم با گفتگو تفاهم با همسرم به این نتیجه میرسیم که ما کمتر بریم اونجا، تایم کمتری اونجا باشیم و یه تفاهمایی که با هم دیگه به نتیجه خواهیم رسید. پس خانواده همسرمون رو بهتره بپذیریم، احترام بذاریم و دوستشون داشته باشیم. و مورد پنجم و ششم ما در مورد فرهنگ و ارزش‌ها و باورهای همسرمون صحبت کردیم و گفتیم که هر همسری با خودش اینها رو میاره توی رابطه، همونطور که ما فرهنگ و ارزش‌ها و باورهامون رو میاریم توی رابطه عاطفیمون.
بهترین کاری که میتونیم بکنیم زمانی که یه رفتاری رو توی فرهنگ همسرمون دوست نداریم، یه کاری رو، یه باوری رو دوست نداریم، اینه که تمرکزمون رو نذاریم روی اون رفتاری که ما دوست نداریم و منفیه. سعی کنیم خیلی آروم، بی صدا، بدون حاشیه از کنار اون رفتار رد بشیم، خیلی بهش توجه نکنیم. چون وقتی داریم از یه فرهنگ صحبت میکنیم، داریم از یک عالمه آموخته صحبت میکنیم. یک دنیایی از رفتارها، باورها، عقاید رو داریم میگیم. خب حالا 2 تا 3 تا 5 تاش رو ما دوست نداریم. قرار نیست ما همه چیز رو تغییر بدیم. و اتفاقاً اون درک و صمیمیت وقتی هست، اینجا به من میگه که قشنگترین کار اینه که تو حتی در دل این منفیه یه قشنگی پیدا کنی، یه زیبایی بیافرینی. در مورد ارزش‌ها و باورها هم همینطور هست. اینجا میتونم بگم یه جمله کلیدی که شاید به خیلی از ماها کمک بکنه اینه که ما مسئول رستگاری همسرمون نیستیم. هر کسی ارزش‌های خودشو داره و بهتره که اگر میخوایم نگاه نقادانه به ارزش‌های همسرمون داشته باشیم، اتفاقاً بهتره به ارزش‌های خودمون نگاه نقادانه داشته باشیم. اینطوری یک شخصیت قطعی نگر نیستیم، احتمالی نگریم و یک آدمی که احتمالی نگر هست، بهترین کاری که داره میکنه اینه که توی مغزش، توی ذهنش یه جای بسیار بزرگی گذاشته واسه تفاوت‌های آدما برای باورها و ارزش‌های متفاوت. و من پیشنهاد بعدیم اینه که خب حالا ارزش‌های مثبت همسرمو که دوست دارم، ارزش‌هایی که شبیه من هست، جهان بینیش یا فرهنگش رو که دوست دارم، اونو بولد کنم، اونو تایید کنم، اونو تشویق بکنم. و معمولا ما این کار رو انجام نمیدیم، تمرکزمون روی منفی‌ها هستش. خب پس ما متوجه شدیم که اگه دنبال تغییر همسرمون در هر حیطه‌ای هستیم، مواردی که گفتم یا چیزایی که تو ذهن شما هست، یه شاه کلید داره، اونم درک و صمیمیت هستش. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه، حتما اون رو ببینید. برای رسیدن به این درک و صمیمیت توش نکات زیادی رو گفتم، مطمئنم به دردتون میخوره و به این میزان از صمیمیت و درک خواهیم رسید.